سلام درود، زهرا درویش هستم. ولایت اصلیم غزنی است و فعلا در ولایت کابل زندگی میکنم. از رشته علوم سیاسی از پانتون خصوصی کاتب فارغ شدیم و فعلا یک تن از شاگردای کارگاه هنری نیل می باشم. من در نیل در بخش کندانکاری کار میکنم و در کناری که من کندانکاری میکنم همچنان نقاشی نیز میکنم. خب قسمی که همگی شاهد هستن فعلا اوضاع در افغانستان چندان خوب نیست و اوضاع اقتصادی هیچ کس نرمال نیست. همگی مشکلات خود دارن و همچنان من هم شاید به عنوان یک دختر مشکلات اقتصادی خود دارم. به می خاطر میخوایم این هنر را یاد بگیرم تا بتانم همراه فامیلم کمک کنم. خب ما از طریق اصیل توانستیم که بعضی جنس‌های ما را به فروش برسانیم و همچنان بتوانیم این محصولات ما را خارج از کشور به فروش برسانیم که بسیار با ما همکاری کردن. و همچنان کسانی که میخواین جنس‌های ما را بخرن و همچنان میتونن به وبسایت اصیل مراجعه کنن و از جنس‌های ما خریداری نمایند. خب وقتی که ما در قدم نخست کندانکاری رو شروع میکنیم، ما اولا از روی کاغذ شروع میکنیم که بعدا مرحله به مرحله پیش میریم و بعدا روی چوب و محصولات ما کار شروع میکنیم. خب از این بخشی که من درآمد دارم فقط میتونه که نیازمندی های خود من برآورده کنه و نمیتونم که در کنارش من به فامیلم کمک کنم. یک گپ حادث، ما در کشور اسلامی زندگی میکنیم که زیادتری دخترها فعلا اجازه بیرون آمدن ندارن که فامیلایشون اجازه بتن بیاین در یک بخش کار کنن. اما من خدا رو شکر میکنم، سپاسگزار هستم از فامیلم که همیشه در هر عرصه مرا کمک کرده و تانستن که در سپورت کنن در هر بخش. من همیشه روی پردازی میکنم و خوشبین هستم همچنان که تا در آینده و یا هم تا 10 سال آینده زنان بتوانن گام در گام مردان در جامعه کار کنن و همچنان تا فعلا هم که همیشه خانم‌ها موفق بودن از این بعد ان شاء الله موفق خواهند.